بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ازان بیننده السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. در دوشنبه شب دیگر با برنامه بازخوانی تاریخ در خدمت شما ایزان هستیم و الله ذوالجلال بر ما منت گذاشت و ما رو جزو و ما رو بهترین امت معرفی کرد. کنتم خیر امت اخرجت للناس. شما بهترین امتی هستید که برای مردم بیرون آورده شده اید و رسول ما سرور بشریت بهترین انسان روی این زمین انتخاب گردید برای اینکه رسالت الهی را به ما ابلاغ بکنه و خداوند متعال بهترین انسانها رو در روی زمین انتخاب کرد برای اینکه اصحاب و یاران رسول الله صلی الله علیه وسلم باشند، اونهایی که برای نشر دین الهی و برای ابلاغ این دین به اقصا نقاط دنیا و برای بیرون آوردن انسانها از زیر یوغ طاغوتیان و معبودهای باطل و فراخوندن اونها به سوی معبود یکتا و برحق تمام جانفشانی ها را به جان خریدند و رشادت ها و انواع رشادت ها و دلاوری ها را از خودشون نشون دادند برای اینکه هدایت الهی و دین الهی رو به ما برسونند و پیام این دین رو به همه دنیا منتشر کنند. و ما کماکان هستیم در مورد سیرت خلیفه اول مسلمین ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه داریم صحبت میکنیم و در برنامه های پیشین به جنگ های رده که ابوبکر صدیق رضی الله عنه و مرتدان پرداختیم و بعد از اون به فتح عراق و همکنون در این برنامه دنباله فتح عراق جنگ انبار و سایر جنگ های دیگر هست و هستیم در خدمت استاد عزیز و گرامی استاد حسینی عزیز. استاد خواهش میکنم خدمت شما و بینندگان عزیز شبکه نور عرض ادب و سلام دارم. و علیکم السلام و رحمت الله تعالی و برکاته. حسین گرامی خیلی خوش آمدی برنامه خودتون. و ما در برنامه قبلی در مورد فتح عراق صحبت کردیم و رشادت ها و دلاوری هایی که فرماندهان اسلام در این غزوات یا در جنگ هایی که در عراق صورت پذیرو از خودشون نشون دادن و من جمله اونها فرمانده نابغه اسلامی خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه بود. و در این برنامه میخواهیم از جنگ انبار آغاز کنیم. جنگ انبار کی بود؟ چه صورت بود؟ چگونه اصلا شرایط فراهم شد برای این جنگ و چه اهمیتی داشت این جنگ برای مسلمان؟ بله. بسم الله الرحمن الرحیم. سعی خواهیم کرد که اگه بشه امشب جنگ هایی که توسط خالد بن ولید رضی الله عنه در عراق اداره میشد، رهبری میشد، بتونیم به پایان برسونیم. حتی اگه شده بود خیلی خلاصه و شمرده که بریم به زمانی که منتقل میشه به شام درگیری ده. چون آخرین جنگی که دارن در عراق دیگه، در این جنگ آخری تقریبا حتی سه گروه بزرگ با هم جمع میشن برای شکست دادن خالد، که خالد را دارن تونست بر اونها هم پیروز بشه در عراق، در عراق، در سر مرز بین شام و عراق. بله. نیروهای امپراتوری ایران و روم و عرب هایی که با اونها بودن. بله. خب این جنگ فراب بهش گفته میشه که انشالله خواهیم رسید. جنگ انبار بعد از اینکه جنگ حیره رخ داد و تونستند پایتخت لخمی ها یا مناظره را به تصرف در بیارند، چون حیره گفتیم که موقعیت استراتژیکی خیلی مهمی هم داشت و مشهور هم بود، سرزمین علم و پایتخت علم و ادب هم بوده است. بله. خالد رضی الله عنه میاد برای فتح انبار. انبار از اسمش که معلومه یه جایگاهی برای انبار کردن مواد غذایی و اسلحه بوده. بله. که اصل کلمه انبار عربیه؟ از همین کلمه فارسی خودمون که انبار که استفاده میکنیم میگیم انبار. طبعا. از همین گرفته شده. یعنی اونجا چون یک شهری بوده که در سر در جایی قرار گرفته که اولین رود بزرگی که از فرات جدا میشه و بعد به دجله میریزه و امکان حمل و نقل توسط کشتی های بزرگ هست،
اونجا قرار گرفته. بله. موقعیت استراتژیکی داشته برای حمل و نقل مواد غذایی افراد نظامی و همچنین انبار بوده، انبار مواد غذایی به اضافه مواد نظامی، چیز شبیه تنگه هرمز امروز ما تقریبا. بله تقریبا همین میتونیم بگیم. بله. خب در اینجا خب عرب ها بودن، در اینجا هم خود این شهر انبار هم ساکنان عرب بودن، اما توسط ایرانی ها اداره میشد. بله. کسانی که در اینجا بودن در حقیقت عرب هایی بودن که تقریبا دیانت مسیحی داشتن و در این شهر حتی تعداد یهودی هم زندگی میکردن. یهودیان هم بودن. یهودیان هم بودن. بله. خب حضرت خالد رضی الله عنه بعد از فتح انبار، فتح حیره، میاد به طرف انبار. بله. وقتی که مردم انبار از حرکت خالد با خبر میشن، میان که دور تا دور شهر رو خندق میکنن. تا اینکه دور تا دور شهر انبار، شهر انبار رو میان از اونجایی که امکان داره میان خندق میزنن. از یه سمتش آب بوده درسته؟ بله سمت آب بوده. بله. خب جالب هست که شهر توسط گفتیم که فرمانده ایرانی که گفته می شود از اگه اشتباه نکنم شیرزاد بوده، فکر کنم شیرزاد نام داشته، سپاهیان کاملا خود را در زره و در لباس نظامی پوشونده بودند، کاملا در جوشن و کلاه خود آهنین بودند و تجهیزات کامل، فقط چشماشون پیدا بوده. بله. حضرت خالد دستور میده که فقط چشما را بزنید، جای دیگه نمیتونستن. بله همه استتار بوده کلا، کلا غیر از چشم، فقط چشم زدن میذارن به چشما. شیرزاد وقت میبینه که اصلا خیلی از سربازش از دست داده. بله. فقط داره چشم میزنن. حتی به این جنگ جنگ چشم عین التمر ذات العیون هم گفته شده، ذات العیون. بله. جنگ ذات العیون فقط چشما را می زدن. و انگار نشانه گیری دشوار نبوده از این فاصله که بشه یعنی چشمها رو مورد هدف قرار داد، یا این که شاید مهارت اونها مهارت بوده، کاملا مهارت بوده. و معمولا دیگه جنگ هم که می شده اون کسانی که تیر می انداختن خب از فاصله دورم تیر می انداختن دیگه. درست. اینا تونستن وقتی شیرزاد فرمانده ایرانی بینه که وضعیت این گونه است تن به صلح میده. بله. چون دیگه نمیتونه کاری کنه، شهر به محاصره افتاده بوده. در ابتدا با یک سری شرط های میبنده شیرزاد که خالد قبول نمی کنه، چاره جز صلح نمیبینه، به نوعی تسلیم تقریبا. بله اما صلحش یک گونه بود که مورد پسند خالد قرار نگرفت، چون در چک نوع استعلا و اجحافی برای مسلمان ها بود. خالد قبول نمی کنه، دستور میده شترهایی که فرتوت شدن پیر هستن در لشکر بودن. بله. اونها رو در گودال قربانی کنن، بعد بنزن داخل گودال که به عنوان یک سدی درست میشه و در اون عبور میکنن و تونستن. بله. شهر رو تصرف کنند. بالاخره در نهایت شیرزاد فرمانده ایرانی تسلیم میشه و اینکه خودش رو نجات بده از و سربازانی که همراهش هستند از این شهر بیرون برند. بله. و این شهر انبار با این موقعیت استراتژیکیش الان سقوط میکنه به فرماندهی خالد بن ولید رضی الله عنه. به فرماندهی خالد رضی الله عنه. یعنی بله. یعنی خیلی هم در مدت زمان خیلی تو مثلا در 15 گفته شده که رجب بوده تا اگه اشتباه نکنم سال 12 هجری، سال 12 هجری در همون در رجب سال 12 هجری چهارم رجب. بله. یعنی شما وقتی نگاه میکنید فاصله بین جنگ ها زمانی خیلی نزدیک، خیلی نزدیک بوده. درست. الان ما استان انبار هم داریم در عراق هست. هیره بله باقی مانده اش هست، این باقی مانده این شهر هست در 3 کیلومتری کوفه اگه اشتباه نکنم. هنوز آثار این شهر هست، استان انبار ما داریم. خالد رضی الله عنه خیلی سریع، حرکتشون خیلی سریع بود دیگه و خواهیم دید که بعضی از مناطق و شبانه این شهر رو گرفتن، همان شب حمله کردن شهر دیگه رو گرفتن. حتی از لحاظ روانی هم نگاه بکنیم، جنگ روانی یعنی
زمانی که شما به این سرعت داری هی شهرها رو یکی پس از دیگری میگیری بله و بالاخره در حتی اون طرفی که شما میخوای بهش حمله بکنی اون یعنی گویا از قبل دیگه از نظر روانی به نوعی به هم ریخته. بله. یعنی اون هم چون با این سرعت و خالد رضی الله تعالی عنه انگار اینو میدونست و ابوبکر رضی الله تعالی عنه که از اونجا فرماندهی میکرد از مدینه میدونست بله. که باید با همین سرعت و پشت سر هم این شهرها یکی پس از دیگری گرفته بشه. بله چون اگه دیگه یک کمی بخوان فرجه ای میافتاد خب سپاه دشمن یه استراحت پیدا میکرد، تجدید قوا میکرد، تجدید قوایی که میشد، نیروهایی که بهشون میرسید، نیروهای امدادی میرسید. اما نه، جنگ های سریع و ضربتی تونسته بود که امانو از دشمن بگیره و اونها رو اصلا خسته کنه و از بین ببره، تسلیم بشوند. بعد از اون خالد رضی الله عنه بعد از فتح انبار کنید میاد به طرف غرب انبار منطقه عین التمر. غرب انبار هست. غرب انبار هست که در اینجا قبائل عرب جمع میشن. در این دژ، این دژ توسط مهران که یکی از فرزندان بهرام چوبین بوده اداره میشده. بله. قبائل عربی در اینجا بودن. قبائل نمر و تغلب و ایاد در منطقه اینو تمر. در عین التمر این قبایل در اینجا بودن. لکن الان خالد در انبار هست، میاد به خنافس و از حسید خودشون میرسونند به عین التمر. عین التمر وقتی میاد، وقتی که مهران میاد مشورت میکنه چه کار کنیم، فرمانده عرب ها عقه ابن ابی حقه، عین و قاف، عقه ابن ابی حقه به مهران پیشنهاد میگه که اینها عرب هستن، ما هم میدونیم که با عرب ها چگونه رفتار کنیم، جنگ کنیم. بله. پس بگذار ما با خالد میجنگیم چون عادات اونها رو بهتر میدونیم و شکستشون میدیم. خب مهران که وقتی که این پیشنهاد میشنوه فوری قبول میکنه. بله، چون هم نیروهاش کم بود و هم سرباز از دست نمیداد در این جنگ. درست. وقتی که عقه ابن ابی عقه با خالد روبرو میشه، خالد اونو خیلی غافلگیر میکنه، در حالی که داشت نیراشو آرایش میداد اونو دستگیر میکنه. دستگیرش میکنه. دستگیر میکنه. بله. در هنگام آرایش نیراش دستگیرش میکنه. خب معنویات سپاه از هم پاشیده میشه دیگه. فرمانده درسته. خیلی سریع دستگیر میشه بدون اینکه جنگی رخ بده، در همون ابتدا دستگیرش میکنه. لازم روحی روانی هم به هم میریزه. بعد جنگ شروع میشه. خب خیلی از اینها کشته میشن. وقتی که خبر به مهران میرسه، مهران دژ رها میکنه و پا به فرار میذاره. پا به فرار میذاره. مهران دیگه از اینجا حرکت میکنه، میره به طرف حدیثه، از اونجا خودش میرسونه به مدائن تیسفون. این مسیر مهران هست که فرار کرده و خودشو به مدائن رسونده. درست. بله. نگاه کنید این عین التمر هست و محل درگیری که بوده، این محل، این خط قرمز هم مسیر فرار مهران بوده که خودشو میرسونه به مدائن. درست. خب این جنگ هم دقت کنید خیلی سریع رخ میدهد و در همون ماه رجب بوده. انگار مناطق شناسایی شده بوده. درسته. یعنی انگار جهت حرکت و مسیر حرکت برای خالد مشخص بوده، یعنی مسیر بعدیش رو میدونسته. درسته. خب چون میدونسته که الان اونجا دشمن در حال جمع‌آوری نیرو هست. بله. و اونها گروه های انگار اطلاعاتی داشتن خودشون، تیم های اطلاعاتی کاملا نیروهای اطلاعاتی برای جمع‌آوری اخبار داشتن. این در جالب است، ما گفتیم که در 2 رجب انبار سقوط میکنه، الان 11 رجب معرکه عین التمر رخ میدهد. بله. یعنی فاصله زمانی 9 روز فقط. 9 روز هست. در این 9 روز خودش میرسند و این در این جنگ هم پیروز میشود. بله. خب بعد از این، از این معرکه دومت الجندل هست. بعد از معرکه عین التمر. بله، بعد از معرکه عین التمر هست که
میاد به منطقه دومت الجندر که تقریبا بار در نزدیکی های مرز شام قرار گرفته. اینجا هم خالد رضی الله عنه درگیر میشه و میتونه بر فرمانده دومت الجندل پیروز بشود. دومت الجندل هم سقوط میکنه و بعد خالد رضی الله عنه برمیگرده به حیره. دوباره به حیره؟ برمیگرده به حیره. حیره که به عنوان پایتخت لخمی ها مناظر بود و سقوط کرده بود، پایتخت علمی و ادبی، برمیگرده به اونجا خالد رضی الله عنه. بعد از این خالد رضی الله عنه بعد از فتح دومت الجندل و عین التمر و انبار، الان بعضی از خود قبایل عربی که واقعا شکست سنگینی هم خورده بودن از پادشاه ایران تقاضای کمک میکنن به خونخواهی عقه ابن ابی عقه و سایر جنگجویان که پادشاه ایران نیروهایی میفرسته به خنافس و حصید. اونا هم مناطقی در عراق هم. بله بله، الان دقت کنید، این خنافس هست و حصید با دو جیش، دو لشکر میفرسته، روزبه و زرمهر. زهرمه. از مدائن میفرسته به اینجا که خالد رضی الله عنه حرکت میکنه از حیره، دقت کنید، میاند خودشونو به حسید و خنافس. الان دقت کنید نیروهای اسلامی که اومدن به دو شاخه تقسیم شدن بار دیگه. درست. اما اونها اصلا دو تا جیش، دو تا لشکر بودن، دو فرمانده داشتن. اما لشکر اسلام نگاه کنید حرکت میکنن، میاند قعقاع ابن عمرو و که اونها را میفرسته، در اینجا درگیر میشن، بار دیگه خب پیروز میشن در این جنگ هم. سپاه اسلام خنافس و حسیدم سقوط میکنه و میمونه. بعد از این بیاییم به از مسیخ که بار دیگه اینجا هم یه حمله دیگه میکنن و کلن این مناطق رو آزاد میکنن. تا حالا بگیم چون امپراتوری روم هم هست، روم بله. در نزدیکی، یعنی عراق و شام به هم نزدیکن. بله. امپراتوری روم تا الان اقدامی انجام نمیده، چون این فتوحات و این تحرکات نظامی جیش اسلامی، بگیم ارتش اسلام، اونها رو به واکنش وا نمیداره که بالاخره باید کاری بکنن، خودشون رو در خطر نمیبینن تا بله. این مرحله، تا اینجا میام در جنگ فراد که میاد، الفراد یا فراز، داد دالین. بله. در این جنگ دیگه با هم متحد میشن. وقتی که بله. میاد خالد در مناطقی که سر مرز شام هست یا در خود شام در حدود مرزیش واقع شده، به اونجا هم وارد میشن. اینجا بود که اصلا امپراتوری ایران و روم با هم متحد میشن در این جنگ فراز. در جنگ فراز به اضافه قبایل عربی که با آنها هم پیمان بودن. بله. در جنگ فراز خب خالد رضی الله عنه وقتی مسیخ را هم میگیرند، همه یه حالت غافلگیرانه حمله میکرد. هم خالد رضی الله عنه دیگه مهلت نمیداد، گفتم که مثلا خودشون رو جمع و جور کنند، که جمع و جور کنند. شب هم این شهر رو میگرفتند، شهری نزدیک بود، به همون شب هم حمله میکردند شهر دیگر رو به تصرف در می آوردن. که میایم به مثلا ثنی و الزمیل، دقت کنید شهر ثنی وقتی خالد رضی الله عنه محاصره میکنه از سه طرف ناگهانی، بله، همون شب میره از زمیل رو هم فتح میکنه و محاصره میکنه. بله. در یک شب بعد میره الرباب، چون اینجا تقریبا دیگه سر با شام تقریبا هم مرز هستن، یا در مرز شامه. بله، اینجا که میرسه دیگه رومی ها بهشون بر میخوره. بله. رومی ها دیگه احساس خطر میکنن که خالد اینجا اومده، خیلی هم براشون سنگین تمام شده که یه امپراتوری هستیم ما و اومده در منطقه که تابع ما هم هست. بله. خب رباب تابع روم بوده تقریبا، سر مرز است که بین چون این منطقه تقریبا
دیگه دارن تقریبا یعنی به مرز امپراتوری روم نزدیک. بله بله، یعنی عراق و شام و الجزیره در این مناطق بوده در ماه. بله. اتفاقا بعد این جنگی که رخ میده در ماه مبارک رمضان هم بوده، در ماه رمضان بوده. خالد رضی الله عنه خودش وقتی که وارد منطقه الفراد میشه، دقت کنید الان این منطقه الفراد هست، منطقه الفراد، خب خیلی بهشون بر میخوره رومی ها و از ایرانی ها تقاضای کمک میکنن. جالب الان با اینکه لشکر ایران خودش فرسوده شده، چقدر جنگ و درگیری داشته با مسلمان ها و در همه جنگ ها هم شکست خورده، اما وقتی که امپراتوری روم تقاضای کمک میکنه به خاطر اینکه بتونن متحد بشن و این خطر را از خودشون دور کنن، با هم متحد میشن روم و ایران به اضافه قبایل عربی. نگاه کنید این تصویر داشتم، میگه این رنگ آبی، شما دقت کنید قبایل مسیحی عرب هستن که همپیمان با رومه، همپیمان هستن. این که قرمز لشکریان ایرانی هستن، این هم که لشکر روم هست، این هم مسیر خالد رضی الله عنه از رضاب هست میاد به الفراد. در اینجا دقت بفرمایید، الفراد از نگاه کنید خالد الان در مثل که حالت یک محاصره هم قرار گرفته شده. درسته، از یک سمت بله. ارتش ایران، از سمت دیگه ارتش. بله. در اینجا در ساحل رود فرات هست الفراد. در ساحل رود فرات. بله، این نهر فرات هست، این منطقه الان ساحل رود فرات هست. بله. اینا میخواستن که خالد و غافلگیر کنند، خارب و فریدند، گفتن که یا بیا به طرف ما یا اینکه ما بیایم از رود رد بشیم. اینا یعنی که امپراتوری روم و ایرانی ها و عرب ها و قبایل عربی که قبایل عرب. همپیمان با اینها بودن. پیشنهاد میدن، گفتن که یا شما از رودخانه فرات عبور کنید بیاد به طرف ما یا ما بیایم. خب خالد خیلی هوشیار بود، میدونست که اگه بره به طرف رد بشه دیگه جای ما نفتادن نداره، نمیتونه، خیلی مساحت خیلی تنگ میشه، تنگ هست، نمیتونه و حتما شکست خواهد خورد. دیگه شما بیایید. خب در صحرا هستن دیگه، جایی که خالد هم راحتی میتونه مانور بده درست و حرکت کنه. جنگ خونینی رخ میده در اینجا که حتی حالا بر اساس روایتی که بعضی از مورخان گفتن 100 هزار نیرو از این گروه احزاب از ایرانی ها و رومی ها و نصارای عرب کشته میشه. حالا امکان داره در شکل نو غلو هم باشه، زیاده رقم باشه، اما شکست سنگینی متحمل میشن. بله، شکست سنگینی. دقت کنید لشکر ایران و لشکر روم و نیروهای از عرب ها. و این ما دقت کنید همیشه میگن که نکن عرب های ایاد و حتی مناظره لخمی ها، این مناطق عرب بوده اما زیر سلطه ایرانی ها بود. بله. ایران اینجا رو اداره میکرد و بله زیر تسلط خودش در آورده بود. بعد میگن آقا چرا مثلا میگن که ایرانی ها عرب ها به ایران حمله کردن؟ خب قبل از اون امپراتوری ایران به اونجا حمله کرده بوده، شاپور ذوالاکتاف خب چقدر کشت؟ مگه یمن یک کشور عربی نبوده، زیر سلطه ایران بوده؟ بله، یمن یک کشور عربی بوده زیر سلطه ایران بوده، ایران جو تصرف کرده بود. مناطق عراق، این مناطق همه عرب بودن. دیدیم که این قبایل عربی که بودن، ایاد، تغلب، نمر، اینها قبایل عرب بودن و همه در تصرف ایران بودن. بله، لخمی ها یا مناظره خب اینها عرب بودن و دست نشانده ایران بودند. خب اینجا دیدیم همه در این شهرهایی که الان بس شد، همه فرماندهان ایرانی اونجا اداره میکردن. بله، حالا جز حیره که تا مدت طولانی بیشتر خود عرب هم دست نشانده بودن در حیره، پایتخت لخمی ها. پس اینی که هی ادعا میکنن که چرا حمله کردن به ایران، دقت کنید الان
خب قبل از اون که دیگه پادشاه ایران ساسانی ها خیلی از مناطق عربستان و عرب ها را به زیر سلطه خود درآورده بوده. بله. در زیر سلطه دولت ایران بوده و همچنین امپراتوری روم، بیزانتی روم هم خیلی از مناطق عرب رو در زیر سلطه خود داشتن. البته با تأکید بر این که جنگی که حالا این فتوحاتی که رخ داده با کشورگشایی و سلطه طلبی و به دنبال کسب قلم رو بودن و این اهداف درش نبوده، اینها کاملا متفاوته با این، با دونستن این قضیه. یعنی 100%. بله بله واقعا. خب هدف کشورگشایی که نبوده، به هیچ عنوان اینو نداشتن، بلکه اینو تأکید میکنم انشالله یه برنامه خواهیم رفت در مورد اهداف چرا اسلام مسئله حالا جهاد هست، چرا فرموده، چرا مثلا مسلمان ها از مدینه حرکت کردن یا بعد به جاهای دیگه رسیدن، اسلام را رسوند تا مرزهای چین رسوندن، اروپا رسوندن، چه اهدافی داشت، چه اهدافی بوده، آیا اهداف مادی در پشتش بوده یا اینکه نه یک رسالتی بوده و اون رسالت هم آزاد کردن انسان بود. الان دقت کنید شما، الان کشورهای بزرگ دنیا میگن که ما برای آزادی انسان‌ها آزاد باشند، خودشون رو منجی نشون میدن، بله، و خود را مدافع حقوق بشر و آزادی بشر میدونن، در حالی که خیلی فرق هست بین واقعا رسالتی که مسلمان‌ها داشتن و رسالتی که الان اینا ادعا میکنن. بله. و رسالت مسلمان‌ها آزاد کردن انسان‌ها بود، برای آزاد زندگی کردن، آزاد انتخاب کردن، آزاد اندیشیدن بود، آزاد بودن. حالا انشالله که صحبت خواهیم کرد در این مورد، بعد از این میان برنامه ادامه خواهیم داد. عزیزان بیننده، با هم میان برنامه رو خواهیم دید و خدمتون برخواهیم داشت. عرض سلام دوباره خدمت شما عزیزان بیننده، و از این به بعد عزیزان شما میتونید با شماره‌ای که زیرنویس میشه تماس بگیرید و در برنامه خودتون مشارکت داشته باشید. و استاد حسینی عزیز گرامی، بله، اولا خسته نباشید. خشمه. قبل از میان برنامه ما به حالا بگیم فتح فراد پرداختیم و اینکه دو تا ارتش بزرگ ایران و روم با هم دست به یکی شدن، متحد شدن و به اضافه قبایل عربی که اینا هم پیمان بودن برای اینکه با سپاه اسلام مقابله کنن و شکست سختی خوردن، تا جایی که حالا آنگونه که در روایت تاریخ اومده بیش نزدیک به 700 هزار انسان از اونها کشته شد. و در حقیقت فراز اونجوری که اونگونه که شما فرمودید در نزدیکی مرز شام هست. حالا امپراتوری روم دیگه ظاهرا به خودش اومده، میبینه که خطر بیخ گوششه، اینجا امپراتوری روم چیکار میکنه؟ بله، این آخرین جنگی بود که خالد رضی الله عنه در عراق شرکت داشت. بله. جنگ فراق آخرین جنگی بود که به رهبری خالد رضی الله عنه بود. بود، بله. گفتین که برمیگرده به حیره و بعد از اون خب به دستور امیرالمؤمنین خلیفه رسول الله ابوبکر صدیق رضی الله عنه دیگه میره به شام. خالد میره به شام. بله، اما در این مدتی بعد از خالد رضی الله عنه یک جنگ دیگر هم رخ میده به فرماندهی مثنى بن حارثه. بله. در جنگ بابل که در عراق بوده، در عراق بود، در این جنگ هم مسلمان ها پیروز میشن. در این جنگ ایرانی ها از فیل استفاده کردند. برای اولین بار، اولین بار از فیل استفاده کردند که خب اسب وقتی فیل ندیده بود فرار میکرد، مثنى پیاده میشه و تونست رهبر فیل ها رو بزنه. بله. وقتی که فیل بزرگ کشته شد دیگه با باقی فیل ها هم فرار می کنند و تونستند در این جنگ پیروز بشن. در جنگ بابل این نقشش هست که در این جنگ از مدائن لشکری فرستاده میشه به بابل و مسلمانان که از حیره میان به بابل در این جنگ پیروز میشن. حالا اما سرگذشت ابوبکر رضی الله عنه وقتی که
گروه خالد بن سعید از یمن بر میگرده، جنگ با مرتدین، میاد به مدینه. بله. با یه ارتش دیگه تموم شده بوده، از یمن برگشتن. الان یمن تموم شده. یمن، بله. اون بعد برگشت به یمن، به مدینه. خالد رضی الله، ابوبکر رضی الله عنه فرمودن که آماده شید برای جهاد با روم، برید به طرف شام. اولین کسی که ندای ابوبکر رو لبیک میگوید خالد ابن سعید و برادرانش و حشم و حتی اون غلامانی که همراهش بودن، بردگانش هم همراه خودش، همه اومدن، تمام اعضای خانوادهش هم باش بودن، همه اعلام آماده کرد، همه رفتن در خارج مدینه خیمه زدن آماده. و خب جالب بود که کسان بعد که نیروها جمع شد میگفت ما دیگه شکی نداشتیم که حتما خالد ابن سعید هم فرمانده ما خواهد شد. و اینگونه بود که خالد رضی الله، خالد ابن سعید، الان دیگه خالد ابن ولید نیست، خالد ابن سعید، سعید ابن العاص، درسته؟ سعید، نه سعید که از تقریبا از اگیشون هست عشره مبشره هست. بله. پدرشون. خب خالد ابن سعید از مدینه حرکت میکنه و بعد از قبائل عربی که مرتد نشده بودن، نیروهایی که مرتد نشده بودن، خواسته میشه که حرکت کنن به طرف تیما در شام هست. بله. در الان اگه ما دقت کنیم تیما و تبوک، تبوک که در زمان خود رسول الله صلی الله علیه و سلم هم رفتن و در سال دهم هجری بود، نهم، و زمانی بود که سوره توبه هم نازل شد در بازگشت شد در تیما. این تیما هست، دقت کنید اینجا محل استقرار خالد رضی الله عنه هست. نیروهای زیادی جمع میشه. بله. و روم وقتی که میبینن که خالد ابن سعید اومده در تیما، بذاره که خود نیروهای روم حرکت میکنن، از قبائل عربی که هم پیمان اونها بودند هم دعوت میکنن که حضور داشته باشن، بیان به تیما. دقیقاً چه قبائلی؟ قبائل عربی که مسیحی بودند، بهرا، کلب و سلیح، تنوخ، لخم، جزام و غسان. اینها قبائل نصرانی، مسیح. قبائل نصرانی بودن که همپیمان کی بودن؟ روم بودن، رومیا بودن. اون قبائل ایاد و تغلب و نمرد همپیمانان ایران بودن. حالا اینها همپیمانان امپراتوری روم هستند. همه اینها فراخونده شده، همه اینها ازشون خواسته میشه حرکت میکنن. از دقت کنید از شهرهای مختلف، از فلسطین که میاند، دمشق، مرج الصفر، همه اینها حرکت میکنن، میاند به طرف تیما، به تیما میان جمع میشن. دقت کنید الان، خب یک امپراتوری با نیروهای بسیار زیاد، به اضافه نیروهایی که بگیم که همپیمان اونها هستند. بله. و در اینجا در جنگی که رخ میدهد، شکستی در حقیقت در منطقه دیگر نصیب مسلمان ها میشه. این خطای سبز، این خطای سبز جهت ارتش اسلام ها. بینان به طرف تیماست. دقت کنید هفت تا، انگار هفت تا از هفت نقطه حمله میکنن. نه نیا کن، همه در، بله همه در تیما جمع میشن. اینجا این کمان ها یا فلش شده، بله بله، داده شده. از قبائل مختلفی که بودن خودشونو میرسونن به تیما. این لشکر اساسی اینه، لشکر خالد ابن سعید هست. بله. لشکر دیگر، لشکر ولید ابن عتبه هست و همچنین عکرمه ابن ابی جهل هست که این هم از مدینه حرکت میکنن، میان به تیما. و قبائل قضاعه هست، العلا هست، اندره هست، بلا هست، اینا هم خودشونو، همه کسانی هستن که در خودشونو به تیما میرسونن، به تیما میرسونند. بله. درگیری اصلی، بله. اینجاست. این تیما شده به عنوان یک مرکزی و این هم قبائل
عربی هست که از سرزمین شام اونها رو خواستن. بله. قبال عربه مسیحی. بله. آقا حمید پشت خطن. سلام علیکم و رحمت الله. آقا حمید بفرمایید. آقا حمید گرامی بفرمایید. علیکم السلام و رحمت الله. علیکم السلام و رحمت الله جناب آقای اسماعیلی، خدمت آقای حسین هم سلام و شب بخیر دارم. علیکم السلام. بینندگان عزیز. بفرمایید. بله. آقای حسین اول بگم، فکر کنم سعیدی که فرمودید در بشری مبشر است، اگه اشتباه کنم منظورتون سعید ابن زید بود. اما جناب استاد حسینی اگه خاطرتون باشه برنامه قبلی که تشریف داشتین من خواستم اجازه گرفتم که برنامه بعدی که شما تشریف دارید خارج از موضوع سوالی رو پرسم. می‌خواستم ببینم در مورد مطلبی که توی یک از برنامه‌هاتون گفتیم، می‌خواستم ببینم اجازه رو دارم یا چه در موضوع صحبت کنم. چی؟ در مورد چی آقا حمید؟ چه موضوع؟ یک مطلبی توی یک از برنامه‌ها قبلا یک مطلبی بود، یک روایتی آقای یک در واقع کلیپی پخش کردن از یک از علمای شیعه. چه برنامه‌ای بود آقا حمید گرامی؟ تو چه برنامه‌ای بود؟ والا فکر کنم اسم برنامه فکر کنم آره نهضت لطف کنید اگه یادتون اومد تو همون برنامه مربوطه لطف کنید اینو مطرح بکنید بهتر خواهد بود، چون که موضوع این برنامه چیز دیگری. اگه در مورد خود موضوع برنامه مطلبی دارید بفرمایید. بله. چش. در مورد موضوع برنامه خواستم یک سوال از جناب استاد حسینی بزرگوار بپرسم، چون خیلی صحبت شد این دو طرفه در مورد جناب خالد ابن ولید. خواستم استاد بپرسم که شما در اون بحث رفتاری که حالا ایشون داشتن چندین مورد بوده، یک موردش بحث اون قبیله بنی جزیمه یا جزیمه مندم جایی گفته بودن به. در اون مورد یه رسول خدا میان رسما بحث این رو چیز میکنن که دستشون رو بالا میورن تبری میجویند از عمل خالد بن ولید خداوند، و بعدم حضرت علی رو مأمور میکنن که شما برید و بالاخره از کدوم عملش تبری میجویند؟ از کدوم عملش؟ بحث رفتارشون با بحث رفتار جناب خالد ابن ولید با قبیله بنی جزیمه یا جزیمه که رسول خدایشون رو میفرستن سمت این قبیله، اونجا که میرن این قبیله حالا اونجور که در صحیح بخاری اومده لفظ سلمنا که ما مسلمان هستیم و نمیتونستن اسلمنا رو نمیتونستن تلفظ کنن، میگفتن سبعنا سبعنا جای اسلمنا، اینو نتونستن درست تلفظ کنن. حالا میخوام روایتشو الان هست جلوم اگر میخواین کامل روایتشو هم بخونم براتون میتونم بخونم، ولی ترجمهشو دارم خدمتتون عرض میکنم. خالد به همین دلیل که اینا نتونستن اسلمنا رو تلفظ کنن دستور به قتال میده، میگه همه رو بکشید. روز بعد میگه همه اسیرایی رو هم که گرفتید به همه اصحاب میگه که اصحابی که امراش بودن میگه بگیرید یکی یکی اینا رو سر ببرید و بکشید که اصحاب اینجا قبول نمیکنن، میگه ما این کار رو نخواهیم کرد و اینها رو نخواهیم کشت. میرن خدمت رسول خدا، رسول خدا دست سمت آسمان میبرن میگن که اللهم انی بله و بر علیکم من ما سنع خالد، دوبارم این رو حضرت میفرمه. رسول الله چی میگه آقا حمید؟ چی میگه به خالد؟ حضرت میفرماید اللهم انی ابرع الیک مما صنع خالد، دو بار هم میفرمایند دو نا به نقل بخاری یه مرتبه این دو مرتبه این رو حضرت میفرماید. اساسا این توضیح خواهد داد. خب خب کس حالا سوالم رو اگر از رو توضیح میدن ان شاء الله. سوالم این بس سوالم اینه که حالا چگونه است چون این شخص رو شما تا قائل به عدالتش هستید و همین رو هم میدونید شما اول انشالله شما بدونید جریان از چه قراره، اینو چرا گفته، چی شده، برای چی بوده، انشالله بعد قضاوت بکنید که چرا حالا ما به قول شما صحبت میکنیم در باره رشادت های خالد میگیم. انشالله اول شما اصل قضیه رو بدونید، اصل ماجرا رو. تشکر آقا هم تشکر. بله استاد نگرم. پس بله در تیما بله در اینجا جنگی که رخ میده خالد بن سعید رضی الله عنه بر فرمانده روم باهان پیروز میشه. باهان فرار میکنه میاد به طرف دمشق و خالد بن سعید هم اونو تعقیب میکنه. در مسیر را در مرج صفر اونجا نیروهای زیادی از روم با اونها مواجه میشه که نمیتونه با اینها بجنگه، شکست میخوره و ناچار میشه عقب نشینی کند. یا کنید بعد از این دیگه بار دیگه ابوبکر صدیق رضی الله عنه دیگه به خالد دستور میده که به طرف شام حرکت کند، به طرف شام حرکت کند. الان دید تقریبا کل سرزمین عراق که سرزمین عرب بوده تقریبا دیگه از زیر سلطه امپراتوری ایران بیرون میاد. بله. میونه الان شام. خب شام امپراتوری روم از زمان خود رسول الله صلی الله علیه و سلم نقشه هایی داشتن
و قصد هجوم به مدینه داشتند از زمان رسول الله، از زمان در موت اولین روی روی بوده، درسته؟ بله بله. و اصلا تبوک چرا خدا؟ چون اونها میخواستند حمله کنند به مدینه. بله. اما رسول الله پیش دستی میکنه، 30,000 نفر رو جمع میکنه، میره به طرف تبوک. جنگی رخ نمیده، اما بالاخره همین که مانع پیشروی اونها. بله، منظور اینه که امپراتوری روم هم از زمان خود رسول الله صلی الله علیه و سلم قصد کشتن رسول الله و حمله به مدینه داشتند. همان گونه که امپراتوری ایران هم این قصد داشت و به حاکم یمن دستور میده که افرادی بفرستن برای دستگیری این شخصی که ادعا میکنه که نبی خدا هست. پس دقت کنید، الان با دو امپراتوری مواجه هستن. چرا که رسول الله صلی الله علیه و آله بعد از صلح حدیبیه که خداوند به عنوان فتح یاد کردن، فتح مبین، نامه نگاری شروع میکنن، نامه ها به شهرها، پادشاهان و امپراتوری ایران و روم، رؤسای قبایل عربی می نویسن. بله. از جمله نامه‌ای که نوشتن به امپراتوری ایران بود، به اضافه امپراتوری روم. درسته. به هر دو نوشته شد، به اضافه این که منافقینی که بودن و قبائلی که همپیمان این دو امپراتوری بودند در ایجاد این فتنه و تشویق کردن اونها به هجوم به مدینه و یا دستگیری رسول الله صلی الله علیه و سلم هم نقش داشتن. سهیم بودن. خود منافقینی که در مدینه بودن، خب بالاخره در اونجا هم جاسوس هایی از هر دو امپراتوری بوده در خود مدینه. درست. چه از میان یهود مدینه، چه وقتی که می اومدن. ما در سرگذشت اون سه نفر کعب ابن مالک می خونیم، میگه که در اون بحرانی که بودیم می بینیم که از پادشاه روم نامه میاد که اگه محمد به تو جفا کرده بیا پیش ما، خیلی با عزت زندگی کن. بله. دقت کنید که پادشاه روم الان میدونه که در مدینه چی می گذرد، چی گذشته، از اوضاع اونجا خبر داشتن. پس غزوه تبوک رخ میدهد، برنامه‌شون این بوده، چون میدونستن که اوضاع اقتصادی خوب نیست، کمی قحطی هست، بدین خاطر میگن جیش العسره. بله. جیش العسره، چون در زمان خیلی سختی بود، وضعیت اقتصادی خوب نبود، اوج گرما هم بود، و این اخبار به اونها رسانده بودن که وضعیت مدینه خوب نیست. وقتی که به رسول الله صلی الله علیه و آله خبر میرسد اینکه رومیان در آن خودشون آماده میکنن برای حمله به مدینه، خب فوری نیرو آماده میکنه، اعلام میشه و قرآن چقدر در مورد این قضیه صحبت میکنه. و میخواستم اینو این توضیح دارم میدم، اینو میگم که دقت کنید که امپراتوری تازگی نداره تا اصلا، و اونها شروع از اونها هم بوده. بله. شروع اینکه اینها حمله کردن به، حالا میخواستن حمله کنن حتی به پایتخت اسلامی و میخواستن که پیامبر رهبر این حکومت رو دستگیر کنن، از بین ببرن، از اونها شروع شد. درست. یعنی اونها در حقیقت شروع کننده جنگ هم بودن. اگه از به هر منطق انسان از هر معیاری بخواد نگاه کنه، متوجه میشه که اشتباه از اونها بوده، اونها شروع کنندگان این جنگ بودن، این فتنه را برپا انداخت. وگرنه که رسول الله صلی الله علیه و آله اونها را دعوت داد فقط به ایمان. بله. که ایمان بیارید، باعث امنیت شما در دنیا و آخرت خواهد شد. اگه ایمان نیاوردید، گناهی مردم بر گردن شماست. این دعوت بود، نه اونها را تهدید به نامه های رسول الله صلی الله علیه و آله این بود. اونها را به هیچ عنوان تهدید به اینکه باهاتون جنگ میکنم، شما را از بین خواهم برد، خواهم کشت، به اسارت خواهم، هیچ نبود. این مضمون دعوت رسول الله بود، نامه‌ای که نوشته بودن، اسلم تسلم. بله. اگر ایمان نیاوردی، گناهی ایریسیین فریسیین با توست، برگردن توست. درست. به پادشاه روم هم همین، ایران همینی می نویسه، به پادشاهان دیگه شهرها، کشورهای کوچکتر همینی می نویسه. فقط دعوت بود به اسلام، به وحدانیت خدا، به دین خدا، همین بود. اما موضع گیری این دو امپراتوری در حقیقت موضع گیری بسیار خصمانه ای بود. حتی گفتیم که قصد جان پیامبر کردن. روم قصد داشت که مدینه را اشغال کند. درست. نیرو جمع کرد بیاد حمله کنه. مؤته بود، بعد یرموک بود.
بعدم جیش اسامه بود، همه اینها بود دیگه. درست. خب نقطه شروع فتح شام اگه بخواست بله. حسینی اونو بگید بله بله. از کجا آغاز شد، از چه گفتیم که از حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه خالد و بعد دیگه امر میکنه که بره به طرف شام. خیلی جالب هست، نیرو جمع کردن، ابوبکر صدیق میگه که والله لأنسین الروم وزع و بس الشیطان به خالد ابن ولید. بله. میگه وسوسه های شیطان دیگه اونها کاری نمیکنه، خالد رو میفرستن به طرفشون که خواب و زندگی و راحتیشون براشون حرام میکنه. بله. خب خالد رو میشناختن و برست. آوازش همه جا بود. آره منتشر شده بود، چه در عراق الان و در شام. بله. میگه که خالد رو میفرستم که وسوسه های شیطان رو فراموش کنن رومیان، همش تو فکر خالد باشن، هم مغمشون فقط خالد هست. درست. خواب از چشمانشون پریده میشه، راحتی نخواهند داشت، لذتی نخواهند برد. خالد رضی الله عنه از حیره حرکت میکنه. سوسنه اگه موافق باشید انشالله ما اینجا متوقف میکنیم چون وقت دیگه برای ما نمونده. بله. انشالله در برنامه بعد ادامه خواهیم داد و بپردازیم به سوالی که مطلبی که آقا حمید مطرح کردن و اینم این که بهشون فرمودن که گفتن در صحیح بخاری این مطلبی اومده و اونم این که رسول الله سلام خالد رو به یه منطقه فرستاد و شون گفتن بنی جزیمه. بله. و اونها اعلام حالا اسلام آوردن یا تسلیم کردن، اما خالد بد فهمید صحبت اونها را و دستور به قتل عام اونها و حتی کشتن اسیران اونها داد. و زمانی که خالد برگشت به مدینه رسول الله سلام به نوعی از ایشون اعلام بیزاری کرد. آیا از این اشتباهی که خالد مرتکب شدن از این اشتباه اعلان برات کردن. بله. فرمودن که اللهم اینی ابرأ الیک مما صنع خالد، از این کردهش، نه از خود خالد. بله. و خالد رو عزلم نکرد. بله. زندانیش هم نکرد، قصاصش هم نکرد. درسته. بلکه درسته حضرت علی رو آره. مرتکب میشه غیر عمدن بوده. بله بله. حضرت علی رو هم میفرسته خونبهای این کسانی که کشته شده بودن رو پرداخت میکنن. بله. پس رسول الله صلی الله علیه و سلم ما قبول، اینجا خالد اشتباه کرده. و رسول الله میگه من از اشتباه خالد، اشتباه خالد قبول ندارم. ایها الناس، این اشتباه خودش بوده، من دستور ندادم. درست. من اعلان براءت میکنم از اشتباه خالد، نگفت که از خود خالد، که از این اشتباه خالد کرده من اعلان براءت میکنم. از خود خالد اعلان براءت نکرد. چرا؟ به خاطر اینکه اصلش نکرد، زندانیش نکرد، ازش قصاص هم نگرفت. بله. بلکه خونبهای اونها رو پرداخت کرد. این اشتباه به چه صورت بود استاد سنگرم؟ الان خود اصل بله. ماجرا، یعنی اگه خیلی کوتاه بش که اونها گفتن ما تسلیم شدیم و خالد حالا متوجه نشد یا فکر کرد که اعلام جنگ کردن اونها. نگاه کنید وقتی که بیسو اونها فرستاده میشن، بنی جذیمه قبیله بودن از بنی کنانه، میگه که میگن که ما مسلمان شدیم، مسجد داریم. میگه پس چرا سلاح دارید؟ ما اومدیم به طرف، چرا با سلاح هستید؟ شما سلاحتون همه آماده جنگ هستید. گفتن با یک از قبایل عرب ما درگیری داریم. میگه خب بس سلاحتون رو بذارید. تسلیم میشن، اسیر گرفته میشوند. بعد میگه خالد میگه که من کان من و اسیرون فلیدافه. بله. خب که بعضی از اونها اسرای خودشون رو میکشند. بله. اما گروه از مهاجرون انصار این کار رو نکردن، مدمنا مدینه اینو به عرض پیامبر رسوندن. پیامبر رسول الله صلی الله علیه و آله فرمودن که اللهم ابنی انی ابرا و الیک مما صنع خالد. از طریق یک سوء برداشت یا بگیم یک اشتباه بوده، یک اشتباه غیر عمدی که از سوی خالد رضی الله عنه که رسول الله صلی الله علیه و آله این عمل رو رسول الله صلی الله علیه و آله برات کردن از این اشتباه خالد و خونبهای کشته شدگان رو پرداخت کردن. پرداختن. و گفتیم که نه خالد رو مؤاخذه کرد بعد از اون، نه زندانیش کرد، نه محاکمش کرد و نه اینکه اصلش کرد و نه اینکه از خودش قصاص گرفت. چون دونستن که یک حالتی بوده. بله. وقت ما کاملا تموم شد. ممنون از حضورتون. عزیزان بیننده همه شما رو به الله متعال می سپاریم. الله یار و نگهدار همتون. تشکر.